دخترم در را بینو خیر. خوش آمدی. خوش باشید. خوش آمدی امری جون. خوش باشید. این رو گیرید. بچه جون چرا زحمت کشیدی؟ هیچ گم نی. مرحمت. گذشته شین. مادرت چخیلن؟ شکر خدا خوبن. سلام گفتن. سلامت باشن. من به آشخانه رفته چای بیارم. زحمت نکشید خاله جان. چی زحمت؟ نوکک دم کرده بودم. همراه چای می نوشیم. هوا خیلی سلقین شده است. چی خیل هستی؟ بشرا، با تو یک چیز میگویم لیکن تو از من چرا گفتن نپرسو بلش؟ و شناساییمون چند سال شد؟ 2 سال. 2 سال و 15 روز. و 8 ماه از که فاتحه شده ایم. همین طور که گفتم باز چرا گفتن نپرس. با اجازت تو. الکی می روی؟ مرا ببخشید. حقتون را حلال کنید. جونکی من، سیلینکی من. انا تاکسی آمد. تاکسی. Stop! Police! Stop!
ایستا! انا لیموی قندبری، لیموی اصلبری، لیمو خرید. بر پدرت لعنت، لیموهایم به پایت شکر. ایست نگویم! نازان، هیچ چیز رو شنیدن نمیخواهم. نازان، هیچ چیز رو بس. نازان. مجبورم جزدانش را کشایم. شاید شخصیتش معلوم شود. امره چندن؟ از پس جزدان ندویدنش معلوم شد. این از آنی توست. میپوشی یا نمیپوشی، اما از آنی توست. بشرا، برای چی گفته از تو نمیپرسم، اما نفهمیده ایستادم. ببخشید جناب امره؟ بله منم. کمیسر کلان یگید گندوزلی از اموری تقویت. مینت دارم. شما دیروز جزدانتان را تشکر. چی خیلی افتید؟ شفا یا به جناب امره. الله شفا دهد. برای فهمیدن شخصیتتان مجبور شدم که جزدانتان را کشایم. نخواست چشمانم به تشخیص طبی افتاد. خدا شفا دهد. سلامت باشید. چی خیلی تشخیص طبی؟ چی ها گفت؟ در این خصوص با تو گفتن نمیخواستم، اما تقدیر چنین بوده است. از این میبراید که دانستن تو حتمی است. من سرطان شده‌ام بشرا. یک چند روز پیش از به اینجا آمدنم فهمیدم. یعنی چی خیل؟ سرطان گلو شده‌ام بشرا. گوش کن. تو صحتمند و جوان هستی. دیده و دانسته حیاتت رو سوزانده نمیتوانستم. من رو چی انتظار است حتی دکتران نیز نمیدانند. 6 ماه عمرم مانده است یا که 6 سال خدا میداند. در این حالت با تو چه خیل توی شوم بشرا؟ تو رو بسیار دوست داشتنم رو میدونی.
تو رو به خاطر دوست داشتنم رد میکنم. با یگان کسی صحتمند توی شدن درست‌تر میشود. انا برای همین هم گیر این راه. امره حالا هم مرا نشناختی. نه خود فکر کردی که تو رو در همین حالت پرتفته می روم. در استرالیا خونده می توانستم اما نرفتم. سببش تو بودی. من با تویم. چیزی که رخ ندهد بگیر. با انگشتت گذران. بشرا این را کرده نمیتوانم. فهم مرا. اگر تو گذرانیدن نخواهیم من انگشترینم رو نمیبرورم. آگوست کانت میگوید که هنگام حکمران بودن بی سر و سامانی در جامعه یگانه راه حل در پوزیتیویسم می باشد. عقیده اسرار وجود کائنات، بله زیرش خط کشیده میگویم، مقصدی بزرگ و مطلق ندارد. فهمیدید بچه ها؟ فهمیدم. یعنی خیلی که بعضی عقیده های دینی پیش می آورد، اشیایی در کائنات بوده، بله اشیایی در کائنات بوده مقصدهای اسرارانگیز، سببهای پیدایش یا خیلی که میگویند یگان حکمتی بزرگ ندارد. این دیوس ابست. از بینتون یگان کس معنای این را میداند؟ معلوم که نه. معنایش خدا نیست. استاد ببخشید، این دیوس ابست سخن بی‌معنی است؟ چرا بی‌معنا؟ ببینید، این سخنی است که به کشمکش هایی که روزهای آخر در روزنامه ها چاپ می شود خاتمه می دهد. بله، اینجا خدا نیست. اینجا یعنی در صنف، در این دانشگاه. چرا؟ زیرا در اینجا دانش می آموزند. اینجا دانش است. چخیلی که آگوست کانت نیز می گوید چیزی که حساب و سنجش کرده نمی شود بوده نمی تواند. استاد اینجا زندان است مگر؟ نفهمیدم؟ سخنی رو که به تخته صنف نوشته در دیوارهای زندانی که ولیهای سنجان به معنای شکنجه می‌دانند نوشته شده بود. هنگام شکنجه‌های دهشت‌آور این ولیهای مغرور و سادیست عذاب کشندگان از خدا مدد و رحمت انتظار نشوند گفته آنها مسخره‌آمیزانه به دیوار همین سخن‌ها رو نوشته بودند. اگر حالا ما نیز چنین گوییم به همان عصر میانگی بر نمیگردیم مگر؟ بله، اما مقصد ما دیگر است. دانش. به هر حال استاد عقیده های کامته رو که پیش آوردید یک عقیده فیلسوفانه می باشد. این گونه عقیده ها عقیده رسمی یک دانشگاه شده نمی تواند. چخیلی که هر گونه فکر و عقیده های به میان آمده باعث بحث می شوند. حقوق هر یک انسان به مثل به اخلاقی سفسطه است. آگوست کانت. آب از آتش نمی ترسد. والتر؟ مولانا. فهمم. بچه ها تا پنجشنبه آینده ایدیل تو با حجره من بیا.
یک ثانیه کبوترکی خط بیارک نباشد؟ ندونستی چی نویگری؟ تو رو انتظار بودم. خوبی؟ من مرو نتیجه های امریج خیلی برآمد. تنها تلفنی گپ زده میتوانیم. از گفته هایش نتیجه ها نسبتا خوبتر برآمدن. انشاءالله خوب می شود. من به این باوری دارم. از خوشبینی های تو حیرانم. تو چی خیلی که غمگین می نمایی؟ چیزی نیست. درسی آخرون کمی طول کشید. این چیست؟ این از من به تو هدیه. دوگانه جان، تجهیزات تو کمی کهنه شده است. بنابراین من این رو به تو گرفتم. بگیر. ایدیل، چرا آواره شدی؟ چه ها میگویی؟ چه خیلی آواره شوی؟ عیناً همین خیلش رو با پدرم گرفتم. به ایست هر ساعت قید رقمی کرده میتواند. ساعت بر روز قیدی رو نشان میدهد. درس ها رو آموختنت بازم آسان‌تر میشود. ها، خواهی با گوش مانک، خواهی بی گوش مانک استفاده بر. تشکر زیاد. تو برایم از دوگانه هم بیشتری. خواهرم برین. خیر، من روم. درس هست. در اومد گپ به تو هم موفقیت. تشکر. فاتح من، شهزاده من، بچه جانکم، اصلکم. اصلکی دادا، اصلکم. چی شد؟ جانکم. من حاضر دارو میارم. آروم شو، آروم شو. لازم نیست. من گوشتم نمیگیریم. مادر شدم اما که دگم رو مکنده نمیتوانم چون که شیر ندارم. چقدر مادرم من. اینش در دست تو نیست کن. قسمت خدا همین خیل خواسته است. این چیز رو به ما داد، رزقش را هم میدهد. خاطر نشو. تازه کن آب دیدت رو. فاتح همان گریه مادرش را نبیند. کو برایش خنده کن. فاتح من. تشکر زیاد. تشکر. فرانسه زمین‌های در امریکای شمالی داشتش رو بعدی کدام سازشنامه با انگلیس از دست داده بود؟ سازشنامه لندن مگر؟ اینه استو چی بود؟ سازشنامه پاریژ سال 1763. ها درست، سازشنامه پاریژ. خیر، باز جنگ‌های واریسان استرالیا هست. 1700 و چند بود؟ بین سال‌های 740 و 748. درست، بله. 1748 طرف ها رو چی؟ یکون کس میدوند؟ استرالیا برای زمین های از دست دادهش رو گرفتن طرفدار میجوست. فرانسه، ساکسونیا باز چی بود؟ استرالیا با فرانسه اتفاق شدن مگر؟ австрия با فرانسه، ساکسونیا، شویتزیا و روسیه اتفاق شدند. پروسیا باشد با انگلیس متحد شد. مقصدش منطقه سیلزیا رو گرفتن بود. تو بشرا نیستی؟ دوگانه تو کامپیوتری؟ حتی به درس ها در اومده نمیتوانی. از کجا همه این رو میدانی؟ این رو بینم. دیوانه میشوم حاضر. به درس ها نمیدارویم لیکن تیارم. خب تو اجازت نامه امتحان سپاری رو گرفته میتوانی؟ نه، میدونید که به دانشگاه در اومده نمیتوانم. این طور باشه چی میخونی؟ من دانشجویم. وظیفه من خواندن و درس ها آماده شدن است. دانشگاه یا معلمان خواهند یا نه، این انتخابی آنهاست. ساعت 12 شده است و دست دختر خیزید به امتحان کم ترک وقت مانده است. جهانکی پدر، کدک را گیر من در را کشایم. وای جانم، کی اومده باشه؟ مرحمت هنرپا، مرحمت. خوش آمدید. خوش آمدید. ای شین. ماشاءالله.
من میخورم اینقدر کودک بیزیه با من رفته است. وای من شوخی میکنم. چه رخساره زیبا، چه رخساره سور. ای دخترم التماس از دست من گیر وگرنه من او را گزیده میخورم. ماشاءالله. وای این کی میشده باشد؟ حلیم خالهش معقول شدن. پلیس میشود پسری من. الله تعالی فرزند صالح گرداند. کمیسری کلان. تشکر به شما. به شما هم مبارک باشد. خدا خواهد فرزندی به ایمان می شود. آمین. تشکر زیاد. ای دخترم وای هم کودک داره. نه خود چند ساله؟ هنوز نوزاد خیلی خورده است. خدا نگه داردش. خانم ها من باید بروم. حلیمه نجیب سردار یگان چیز نگفته بودن؟ شما رخصت دار نبودید مگر؟ در خانه نشسته نمیتوانم. خب تو رویگی جان ما زنها کارهایی بسیار داریم. خیر شما خوش بمانید. یکی جان بین اگر گروس نباشی از سمبوسه های کیراز پخته بگیر در راه میخوری. بیا پا گوشته نیستم. خیر شما خوش بمانید من رفتم. جناب رکتور نجیب سردار اومدن. خیلی خوب بگذار برایم. مرحمت. سلام جناب رکتور. سلام علیکم خوش آمدید. مرحمت بنشینید. چی می نوشید؟ چیزی لازم نیست. آخری خیلی نمی شود. اقلا چای نوشید؟ خیر میلش. با نجیب سردار یک چای و من یک قهوه ترکی. با شما خوردن خیلی مشکل بوده است. خیلی شده است که ملاقات کردن میخواستم. بله از بسیاری کار. مرحمت. نوش جان. مرحمت. کاتب خانم این را از یخدان آورده است به فکرم. حال همینطور گویید؟ وقتهای آخر چای خنک نوشیدن مد شده است. نه لازم نیست نمی نوشم. شما نوش جان کنید. شما میدانید که دانشگاهتان به موضوع ایکسی قسم تقویت امنیت داخل کرده شده است. نه خود همینطور. به نزدیکی در دانشگاهتان واقعه‌های ناخوش رخ داده بودند. به همین هم ما به شما در خصوص احتمالیت رخ دادن چنین واقعه آگاهی داده بودیم. بله در خوابگاه هم میتینگ غیر قانونی برپا نمودند و دو دانشجویمان جزا دادیم و از دانشگاه خارج کردیم. کی بودن همان دانشجویان را فهمیدم میتوانم؟ البته. مرحمت درباره آنها قراری جزا برآمد. همین دانشجویان جزا گرفتن؟ بله برای میتینگ. اسنادی را شما به من فهمانید. از بسر و سامانی های در دانشگاهتان بوده به خبر بودنتان مرا به تعجب گذاشت محترم رکتور. لیکن این چه شده است؟ زیرا به شما از امنیت معلومات های لازمه داده می شوند. هنگام پرسش این دو دانشجو معلوماتی در بعضی کلوب های دانشگاه فعالیت های غیر قانونی موجود بودنش را ما گرفتیم و این را به شما نیز خبر داده بودیم. بار دیگر تکرار میکنم خبر دادیم. این مسئله را دیده میبراییم. امیدوارم با شما یگان وقت خالی صحبت بکنیم نجیب سردار. امروز به نهایت بندم. کاتبات هانیهال خانم بسیار آدم خوش صحبت بوده است. هنگام انتظاری امروز خالی بودنتان را به من گفته بود. از همکاری با شما همچون از شخصی با وجدان خرسندم. نه اسمانی. مادامی که مشغولید
وقتتان را نمیگیرم. درا салом падар. دخترم این چی رفتار بود؟ ба рафторам чӣ шудааст? من تو رو همین خیلی تربیه کردم. сар накунед падар. мебахшеду нақли кардагиатон сафсатта. من از نگاه علمی فهماندن میخوام و مرا تنقید میکنند. تنقید کننده کیست؟ دخترم. ман хубаш равам. мегуфтагиатон ҳамин буд? نه خانم باز هست. падар мухолифат накунед. ақли танқидкунандаро шумо ба ман ёд додед. ҳоло агар иҷозат бошад рафтанам лозим. имтиҳон дорам. اما عقل تقلید کننده. بشرا جان خوش آمدید استاد. شین شین. ягон чиз менӯшед? قهوه می نوشم. як лаҳза. برایم یک قهوه کم شکر بیارید. به امتحان تیاری؟ تیارم استاد. بعد از 1 ساعت از دیگر رفیقانت امتحان میگیرم. به تو باور میکنم. به رفیقانت سوالها را نگویی. نه استاد نخواد گویم. به همین هم برای این وقتت نمیرسد. از اینجا که برآمدم از رفیقانت امتحان میگیرم که نگیر 4 سوال دارد. 1 ساعت داری. کتاب و دفترت را از روی میز گیر. میتوانی سر کنی. خوب شده است. آوردی. امروزها این عادت از یاد رفته است. کودکمان که پسر است باید سیبه سرخ بندیم. میدونی حلیمه؟ از عرف و عادت ها اونقدر هم دور نشده ایم. خدا فرزندت را پیغمبر و انبیا می شناختگی. انسانی به همه آدمان فایده آور، دانا، با عقل، با ایمان و خوش اخلاق کند. آمین. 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 این بسیار شیرین است. البته شیرین است. تا که شیرت هم شیرین شود این تفلک هم شیرین شود. همین خیلی نه؟ چی شد دخترم؟ شیرم نیست. به دکتر رفتیم. باز کمی انتظار شویم گفت. از افتش بعضن به این دچار می شدند. از نوعلاجی به کودکمان شیر سنی می دهیم. نگوی دخترم. در فکری بد نکن. در بعضی موردها شیر کمی دیرتر می آید. شربت را بنوش. مرحمت استاد. حالا وقت هست خواهی کمی تفتیش کن. نه تفتیش کردم. تشکر. تمام. باز به امتحان دیر نمونید. خیلی نوشتی کو؟ استاد. لبای؟ تشکر زیاد. برای چی؟ برای امتحان؟ بشرا تو به امتحان در آمده نتوانی هم یکی از دانشجویان پیش قدم من هستی. با غیرت هستی. هر روز به این جامعه این قهوه خانه صنفی تو شده است. درس ها را از رفیقانت التماس کرده در خانه گوش میکنی. دفترهایشان را نسخه برداری میکنی. من از این خیل دانشجوی پرغیرت امتحان نگیرم. از کی گیرم؟ تشکر استاد. باز همینش هم هست که اگر اینقدر علاقه‌ام نمی بودی باز هم از تو امتحان می گرفتم. دانشگاه تو را به امتحان اجازت نمی دهد. مرا کمی بیش می شناسی. به خدا باوری دارم و دیگر چیزی نمی فهمم. لیکن انتخاب آدمان را احترام می کنم. به آزادی نیست. اصلا
ту ба бисёр рафиқонат намуна мешавӣ бушра. ҳарчанде ки ба дарсҳо даромада натавонӣ ҳам на аз имонат рӯ мегардонию на дарсхониятро мепартоӣ. ман ҳамчун устод аз ту танҳо имтиҳон мегирам. ана ба ҳамин кӯшишу имонат ҳайронам. аслан ту ба ман касеро ба хотирам меорӣ. аҷоиб. киро устод? хурд будам, 5 ё 6 сола. ҳамроҳи бибиям ба масҷиди султон аҳмад рафта будем. ҳамон вақт дар хонаи бибиям монда будам. бибиям намоз мехонданд. ба масҷид даромадем. ҳеҷ гоҳ аз хотирам намебарояд. ҳамон пойафзолҳои гулобӣ доштам. ақли кӯдакида. бо пойафзолам ба масҷид даромада будам. бибиям аҳамият надоданд. бибиям онҷо намоз мехонданду ман гирду атрофро тамошо мекардам. ҳамон вақт як зани ҷавоне ба наздам омаду табассумкунон ба ман пойафзолҳоят ин қадар зебо гуфт ва аз сумкааш як қанд бароварда дод. о ҳамон қандҳои мавлонои қуние ҳаст ку хаёлам мисли ҳамон буд. маззаи ҳамон қанд ҳеҷ гоҳ аз хотирам намебарояд. баъд аз рухсораам буса кардам. ба намоз истод вай зебо мехонд. хонданашро тамошо карда ҳамон чиз аз хотирам намеравад. он манзара. бибиям намозашонро хонданд. вақте ки бо пойафзол ба масҷид даромаданамро пай бурданд бисёр шарм дошта буданд. ман ҳамоно аз паси хонум тамошо мекардам. туро ба ҳамон хонум монанд мекунам. аз чӣ бошада? пули қаҳваро худам медиҳам. аз рӯи одоб нест. мехостам шуморо ягон вақт ба қаҳванӯшӣ даъват кунам. устод ҳастам. пулашро худам медиҳам. ман ба ин ҳақпарастии шумо ҳайронам. хайр, то боздид. хайр, то боздид. тамом. ой сумкамро дуздиданд. худоҷон не ман хубам. дуздиданд сумкамро гирифт. нафақаам буд дар сумка. ҷои мерафтагиатон дур бошад. пул дода метавонам. дар куҷо зиндагӣ мекунед? холаҷон, ман ба шумо ёрӣ медиҳам. хоҳед ман шуморо барам, ба шумо як пулт об гирам? ташаккур духтарам. об нӯшед. рафтем. дар он ақида мебошам ки як истилоҳи биологияи интихоби табииро бо истилоҳи ҷомеашиносӣ иваз карда метавонем. интихоби табиӣ механизмест ки дар он организм ва фардҳои бо муҳити атроф хубтар мутобиқ шаванда нисбат ба дигар организм ва фардҳо имконияти бештар доранд. худо аз ту розӣ бошад бачам. ҳаво торик шуд. хонаи ту наздик аст. чӣ хел меравӣ? ҳеҷ гап не холаҷон, хонаам наздик аст. бо автобус меравам. хуб бачам, ҳеҷ гап не. эҳтиёт шав. бин атроф пур аз розан аст. худ бимонед. дар ҷомеашиносӣ шахсиятҳо гирифтори интихоби табииянд. баъзе одамон имконияти бештар доранд. назарияи ман интихобшавии ин шахсиятҳои боиқболро аз тарафи як сохти бошуъур дуруст мешуморам. чӣ хеле ки табиат интихоб мекунад, баъзе сохтҳои бошуъур низ
حالا در دانشگاه ها اگر چنین یک سیستم انتخابی را از جهت حقوق با آزادی خطا شمارند هم به فکرم درستش جامعه نیز برای طبیعت حتما لازم است. لبه سلام یابان چطور هستی؟ اوه سلام چطور هستی؟ پیغام به نزدم بیا. اما مسئله رکتور را دیده برایم. مزگب های دیگر هم هست و من سب پیش بری میکنیم. ای عجایب. میلش اینطور باشد پیغام به نزدت میایم. خیر تا بازدید. بای بای. ای اوف. اما سری با عقل همیشه یکون راهی را میابد. از همینجا میانه بر کنیم. منصب حیاتم زندگیم من نباید حبس شوم نمیتوانم به هر حال یگان کس میابد به دکتر میبرد به همینم با چنین آدمان یارم داده بسیار میبراید. آیستا گفری ایتوتری حالش چگونه است؟ صدمه نقلیاتی زخمدار بیهوش است. داخلی ماشین بود است یا بیرون از آن؟ بیرون از ماشین. شخصیتش معلوم است؟ در سمکش همیان بود. نامش بشرا. نبضش خیلی سوست. بشرا مرا میشنوی بشرا؟ فرصت کم است. او را زود به حجره جراحی برید. فهمو. رفیق سردار، یک صدمه نقلیاتی رخ داده است. خیر. یک نفر سخت زخمی شده است. شخصی زدگی باشد گریخته است. فهمو. مشغول شو. آچش دعا کنیم که خدا شفا دهد. لبای پدر در بیمارستانم. دوگانه‌ام به صدمه افتاده است. من خبر میدهم. خیر. سلام. من ایدیل دوگانه بشرا. ایدیل بشرا همیشه درباره تو نقل میکرد. خواطر نشوی. صحت میشود. حس میکند. زیرا آدم خوب است. تو کبرویی؟ ها از کجا فهمیدید؟ نخود ندانم. اپا دربارت خیلی نقل کرده بود. اما گشهای من سرخ نشدن. اینجا بیا. مرحمت سردار.
یعنی صدمه در همین نقطه رخ داده است. بله رفیق سردار، عیناً در همین جا. شاهد است؟ نه سردار. در این نزدیکی ها کامیرا است؟ در چهارراه یک تا است، اما اینجا رو میدیده باشد نمیدانم. شاید کامیرای بی خطری انا همان سوختار نشانی به کار آید. салом комиссари калон. سلام. ҷинояти садамавӣ. جنایتکار نیست. زده گریخته است بی ناموس. ҷабр дида кист. беморро аз назар гузаронидем. захми косахонаи сар дорад. бояд ҷарроҳӣ шавад. صحت мешавад духтур хонум. бемор духтаратон мешавад. бушра. афсӯс, ҳангоми садама косахонаи сараш осеб дидааст. ин баъзан табобатшаванда аст, лекин ҳозир ба шумо ҳеҷ чиз гуфта наметавонам, чунки ҳамаш баъд аз ҷарроҳӣ маълум мешавад. баъдтар ба шумо мегӯям. худоҷон ёриде, илтимос. биёд инҷо бишинед. хавотир нашавед. ман хабарнигорам, чунин воқеаҳоро бисёр дидаам. духтаратон иншоаллоҳ шифо меёбад. каме дар бораи ӯ ба ман нақл кунед. ана ҷигарбандам, фариштам. ширам тамом шудааст. نازا рафиқ комиссар, шир барои кӯдак. برای کودک من کنی بیدار شو. تو در اینجا چیکار میکنی؟ شین من که به تو رخصت داده بودم. چرا آمدی؟ من محترم سردار در خانه شیشته نتوانستم. فهمیدم کار را دوست میداری لیکن در جای کار میخوابی. آخر اجازت دادم رو در نزد زن و فرزندت باش. کنی رو چشمان تو را نبیند. دم گیرو بعد هوشیار به کارهای. فهمیدی؟ خوب شده است محترم سردار. کنی رفتیم من تو را میبرم. در آمدی گپ تو ماشین رو چیکار کردی؟ ماشین؟ ماشین را فروختم رفیق سردار. چرا؟ کمی قرض داشتم. بعداً تولید نوزاد بعضی خراجاتی را تقاضا دارد.
چند روز شد؟ 2 روز. دیروز باید میدیدیم نشد. شاید امروز میبینیم. تو کی میروی؟ از خونه رفته یکون چیز گرفتنم لازم. خواهی امروز یک جایی میرویم. از خانه کی برمیگردی؟ با فکرم ساعت 3 همینجا میشوم. میلش نباشد. رسو ساعت 3 در همونجا وام میخوریم. جانم، دخترم، لیلی جان، جانم. ای جان شیر. چی شد پدر؟ لیلی بیمار است. پیش از این هم بیمار شده بود. خواطر نشوید، صحت می شود. به دکتری حیوانات بردن لازم. پدر، میدونید شما رو هیچ نمیفهمم. رفتاری در دانشگاه داشتهتون از رفتاری حاضرتون مثل که فرق میکند. در اینجا سگم کسل شده از گفته پدری دارم که اشک چشم میریزد، اما در دانشگاه باشد بی رحم، انتظام پرست، به یک سگ نه، به انسان رحم نمیکند. میگم که به دکتری حیوانات برام. البته برید. جراحتش جدی است. هوشش در جایش، اما اعضای بدنش فلج. تنها با چشمانش میجه زده میتواند. ما رو شنیده میتواند. بله میشنود. اکنون چه خیل میشود؟ بنتانسال، برادران فرانسوی را میانه راه نمودم. تو را به اکادمی علم های فرانسه میگیرند. برای پیشرفتی منصبت این عالی جلاب میشود. بعد چیز گوی در مقابلشان دیوار بر این منصبت بیستد. تو سخنهای مرا گوش کرده ایستاده ای؟ بله. ای بچه، بعد از من تو رکتر بشوی. میفهمی؟ نخود این تو رو به هیجان نآورد. تو رکتر شدن نمیخواهی مگر؟ میدانم که چلی، تشکر. کمی سرم گرنگ است. یگان واقعه رخ داد. نه. مرحمت کنید. خواهش میکنم. البته هرگاه خواستید. نه، به تشویش. سلامت باشید. به چشم. کی زنگ داد که اینقدر ترسیدی؟ زوجم. زنت تمام خندم نامده بود. ای بچه اینطور باشد تمامی عمرت متصل از بگذشته از که مرحمت استاد. بشرا، سلام بشرا. خیریت به خود آمدی. لازم نی. امتحانت را تفتیش کردم. شاید جوابش را دانستم میخواهی. از روی 199 بال گرفتی. این عقیده شخصی من است. شاید دیگران عقیده دیگر داشته باشند. عقیده شخصی داشتن مهم است. تو مرا میفهمی؟ بشرا، تو دانشجوی بهترینی من میباشی. این را میخواهم دانی. از یک کامیری
بخاطر نزدیکی جای صدمه که بودن شخصیت را و یا رقم ماشین را انیق کردن ناممکن است. اما جنایت را انیق میکردگی نوار هست. آدم را آشکارا زده گرفته است میخواه؟ عیناً رفیق سردار. از جیب داشتنش میبرد که ثروت و منصبش خوب است. همین خیلی مینماید. در جای واقع یگان دلیل هست؟ بغیر از اشیای به اطراف پنج شده جبر دیده چیزی یافت نشد. با پروکراتور دادیم، آنها با اویلش سپردگیستند. با یگان چیزی دلیل شونده با نخوردیم. تنها در سمکه جبر دیده کمی رنگ ماشین سیاه و شیشه پاره ها بودند. احتمال تأثیری صدمه باشد. جبر دیده کیست؟ خبر رانو؟ آنو بکار. این رازی را یافتن امروزه. حتما. تانسال؟ خوب هستی؟ خوبم. به نزدیکی در مطبوعات اعلان میکنیم. خود رو به ترتیب بار. الو ایدیل؟ با درس نامدی؟ در کجایی؟ ها؟ در دکتر؟ دکترم چرا میگیری؟ آروم شو. در بیمارخانه؟ همدردیم را قبول کنید. من سردار قسم تقویت نجیب یلمز. تشکر. دخترتان چخیل است؟ جنایتکار را جسته ایستاده ایم. خواطر نشوید. شخص جنایتکار به پیش عدالت خواهد برآمد. ببینید چشمانش را کشود. بشرا ما را میشنوید؟ بشرا شخصی از همه خوبی است که من در حیاتم دیدم. یگان بار شکایت کنیش رو نشنیدم. حتی وقتی که او را از دانشگاه برکنار کردند او شکایت نکرد. تنها وظیفه خودش رو اجرا میکرد و خلاص. بشرا ببین اینها پلیس های وظیفه دار این واقعه می باشند. شخصی به تو این را روا دیده رو مییابند. تو او را دیده ای؟ دیده است. ما را میشنود؟ بله. با چشمانش جواب داده میتواند. یک بار میشناسد ها، دو بارش نه. بشرا من نجیب سردار پلیس. ما را حتما میابیم انشالله. اگر راننده را بار دیگر ببینی میشناسی. این خوب است. اما راننده با که مانند بودنش را چخیل معین کنیم؟ چخیل؟ خوب یک تو میپرسم. تو را میشناسی؟ خدایا. بشرا از نوارهای کامرای به خطری حالت صدمه را از دور دیده توانستیم، لیکن به اندازه جنایتکار را انیق نشان میدادگی در دست نوارها نداریم. تنها مرد بودنش را ما تخمین میکنیم. اون شخص شاید از رفیقانت است یا شناسایت یا یگان کسی دیگر. سوالها را باید با اون طرز دهیم که جوابش ها یا نه باشد. از شناسای رفیقانت بود؟ نه. خیر از شناسای اطرافیانت است؟ در اطرافت کیا است بغیر از رفیقانت؟ اویله، محله؟ دانشگاه؟ از دانشگاه نیست؟ زیرا از شناسای رفیقانش نیست گفت. در دانشگاه رفیقانش نیستند، لیکن استادان هستند، کارگران هستند. به قهوه خانه های گرد و اطراف می رفتگی ها هستند. ایدیل خانم پدرتان آمدند و شما رو انتظار هستند در بیرون. با اجازت شما. اینجا چیکار میکنی دخترم؟ دوگانه هم گفته بودم کو. حتی طلبه شماست.
ҳарчанд ки ӯро ҳеҷ надидаед, аммо چی خیلی ندیدم. духтари рӯймолдор ба дарсҳо ягон бор даромада натавонист. аслан шумо низ медаромадед шояд дилбардорие шавад. نه من ندارم. падар, бушра беин ҳам тамоман фалат шудааст, ҳатто гап зада наметавонад. зиёрати шумо бар ин як устод ба ӯ рӯҳбаландӣ меовард. فلج شده است؟ биёед. дароед. бушраҷон, бубин ки омад. همدردم. تشکر. падарам ва ҳам устодам бушра низ аз ӯ дарс меомӯзад. همدردیم رو قبول کنید و درس دارم. تشکر به شما، زحمت کشیدید. چه زحمت؟ دخترم نمی آید؟ не ман ин ҷо мемонам. فرمایلش. تا دیدن. бушра, саволи охирин чӣ буд? ронанда аз шиносои донишгоҳият буд? акаҷон, бушра бисёр хаста шудааст. ҳоло лутфан ҳуҷраро холӣ кунед. каме истироҳат карданаш лозим. шумо низ софия хонум, марҳамат. ба ман каме иҷозат медиҳед? майлаш, танҳо якчанд дақиқа. ташаккур. بار دیگر همدردیم رو قبول کنید. خدا شفا دهد. شفای کامل میخواهم. شما هم نکنید، ما در جستجویم. شخص این حادثه به دخترتان روا دیده رو میابیم انشالله. این کارت من. اگر یگان چیز شود به من زنگ زنید. رفیق سردار، بفرمایید. баъди садама пулисҳо сумкаи духтарамро оварданд. дар прокуратура тафтиш карданд. ҳангоми садама ба ҳар тараф пош хӯрдааст, лекин як чизро нафаҳмидам. духтарам дарсҳояшро аз рафиқонаш бо овозсабткунак сабт карда ҳамон хел тайёр мекард. инро дугонааш идил ҳамон рӯз ба ӯ ҳадя намудааст ки аз кисааш ёфтанд. лекин як чизро намефаҳмам. айнан мисли ҳамин дар сумкаш яктои дигар ҳаст. оинаш аз куҷо пайдо шуд? падарҷон, барои ту гирифтам. одами зудандешӣ. андешаҳоятро дарҳол сабт мекунӣ. تشکر. бубинед падар, ана ин хел ба кисаи курта часпонда метавонед. микрофонаш дар болояш, ба осонӣ оғозҳоро сабт мекунед. бушра, ва саволи охирин ҷавоб деҳ. ронанда аз шиносҳои донишгоҳият буд? агар иҷозат диҳед сумкаи бушраро гирем. хуб? албатта. шояд пай ангуштон ягон чизе ба ҳамин монанд ёфта тавонем. саломат бошед. چند بار گوش کردیم؟ 5. تو نیز مانند من فکر کرده استوده‌ای. تجهیزات دیجیتالی است. وقتی با قیدگیری نیست معلوم. 17:23. کامرای بی‌خطری نیست. همان ساعت بوده میتونی؟ بله سردار. و شعبه تکنیکی سپار. مقایسه آواز و دیگر کارهای تکنیکی را زود دیده برایم. بعد این تجهیزات را به من برگردان. با یک کاری دارم.
بیا. بیا دخترم. پدر بس دخترم، زیر نشو. حادثه به سر دوگانت آمده بسیار علم آور است. پدر، آواز ثبت کنه که برایتان گرفتم کجاست؟ آواز ثبت کنه که برایتان هدیه نمودم. چی میدونم دخترم، همین جاست. کارم زیاد است، باور کن. آن رو دیدن میخواهم. دختر جانکی من، برای هدیه تشکر، اما من یک آدمی خاطر پریشانم. همیشه یک اون چیز رو گم میکنم و بعد میابم. از کجا دانم که حاضر وی را در کجا ماندم؟ به همین هم سرم گرنگ است. حاضر وی با تو چی در کار؟ پدر، اگر ایدل خانم؟ نامتون ایدل بود؟ بله. چی شد؟ چرا گیره میکنین؟ یا با بشره یکان چیزی شد؟ نه، هیچ گپ نه. یگان جای آرامانه با شما صحبت میکردگی است؟ معنای بشره را فهمیدم. مژده بوده است. تو نیز برایمان مژده میشوی. همین خیل نه بشره. بشره، فهمیدم تو مژده منی. میفهمی مرا؟ به خود آمد. تبسم کرد. زیجان خانم. این آوازی پدرم است. هر دو تجهیزات رو مقایسه کردیم. در یک تاش درس‌های میخواندگیتان است. در دیگرش پدرم بسیار خاطر پریشان. در اونجا فراموش کردگی است. چی شده باشد؟ لبای چی شد؟ ایدل چی شد؟ بوشته مرده است. دوره رکتوریم را که با خوبی گذرانیدم، باوری دارم به نزدیکی به آخر میرسد. برای این وظیفه البته انتخابات گذرانیده می شود. نامزد پیشنهاد کرده من نه تنها در مملکتم بلکه در دنیا نیز عالمی شناخته، حتی اعضای اکادمی بین الخلقی آلمان و فرانسه بر یک تشکیلاتی مهم می باشد. انسانی است که تفکری زمانوی داشته، عالمی حقیقی و نمونوی است که اثرهای علمی از بارها به چاپ رسیده‌اند. او را همه‌تان می‌شناسید. پروفسور دکتر تانسال کارمن. تشکر. با دوست عزیزم عالمی صاحب تفکر زمانوی رکترمان پروفسور دکتر یمن کرچالی نداری بیان میکنم. میدونید که این از شماست محترم کارمن؟
نامزدی برای اکتر. محترم کارمن، و شما سوال دادم. این از شماست؟ آخر این با این مسئله چی دخل دارد؟ این از شماست؟ تکرار میکنم این از شماست؟ آواز. آخر برای چی؟ شما را با دلیل جنایت صادر کردن دستگیر میکنم محترم تنسل کرمن. رفیقم حقوقتان را خوانده میدهد. خیالم نامزدی بر اختیاری را کمی دیرتر میگیرید. چخیل جنایت؟ کدام جنایت؟ آخر چه ها میگید؟ چیکار میکنید؟ چیکار میکنید؟ و شما خطا میکنید. کارهای افلاس پنهان نمیماند جنابی عمل. بعد از این را فراموش نکنید. شما را در حالت دیگر من دستگیر میکنم. و فکرم خودتان این را میفهمید. برای دستگیر شدن شما نمیگیریم. برای آن میگیریم که دوگانه هم مرده است. بشرا مرده است. پسر جانم، تماشای باغ با تو پسند است؟ نجیب سردارت بسیار آدمی میفهمیدگی بوده است. درست هم باشد تو را جواب دادنش خوب شد. تو این را با من میگویی، لیکن کودکبانی از پلیس بدن مشکل تر است. در نهایت به دکتر رفته توانستیم. بیا غذای دکتر فرموده را گیریم. گفته که بر این غذا را از کجا میگیریم؟ از همینجا، از یکون داروخانه میگیریم. خیر تو رفته گیر. نازان جان، من با فاتی هم کمی المانجک زنم. چی خیل المانج زنی گیر؟ هنوز چیله کودک نبرآمده است. خدا نکرده در این برف و باران کودک را شمال زند. چی؟ جانکم، من که من با پسرکم کمی بازی کنم از برای خدا. آخر پس از فردا باز به کار میبرایم. دیگر وقتی بازی نمیشود. 5 دقیقه با پسرکم المانجک بازی کنم. تو رو غذا رو گیر، ما تو رو انتظار میشویم. مایلش. پسر جانکم، پسر جانکم، اصلکی دادیش، اصلکی من. پسر جانکم، پسر جانکم، کلان شود پسر جانم، کلان شود سرداری پولیسان شود. پسر جانم کلان شود سرداری پولیسان شود، سرداری پولیسان شود. ایستا! ایست! ایست! ای! ای! ایست! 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 ایستان! ایست گفتم! نازان! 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 نازان جان! نازان جان! نازان! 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 خواهد نشم بهترش گرفتن شیر کودک رو فراموش نکن. مدد کنید! یاری ترجیلی! حامیان فیلم در مرکز پرودیوسری همصدا از ترکی و تاجیکی گردانیده شد. کارگردان ها دولت عبیدالله و غیور اشهر، کارگردان آواز و تنظیمگر فرخ عبدالرحمن، ترجمان ها نسیم جان تومن و اکمل احسان، محرر غیور اشهر، پرودیوسر کامل جان سفر. بنفشا آواز داده فیروز آمد، نسای محمد جان، عاطف قادر، ملاحت عبدالله، محمدی میرزا علی، دولت عبیدالله، ملاحت کمال، زهرای حیدر، ناصر حسن، مستوره آرتل، موجوده رجب، شهرت رحمت الله.
علیشیر عادلان، مهرانگیز و فرقان. پایان قسم 5.